سلام به شما و خوش اومدید به این بررسی مطالب امروز. سوال اصلی اینه که چطور یه تمساح که خب شروع زندگیش انقدر سخت و پر از خطره میتونه تبدیل بشه به اون میدونی شکارچی قدرتمند رأس هرم غذایی که ما میشناسیم؟ آره، سوال جالبیه. مطالبی که شما برامون فرستادید داستان خیلی پرماجرای یه تمساح نر جوون رو دنبال میکنه. از همون لحظه‌ای که از تخمه میاد بیرون تا وقتی که خب به یه جایگاهی میرسه که بتونه قلمرو خودش رو داشته باشه. دقیقاً. میخوایم ببینیم چه چیزهایی، چه سازگاری‌های عجیب و غریبی و چه شانسی هستن توی این مسیر نقش دارن و این به اصطلاح سفر قدرتگیری چطوری شکل میگیره. بله، و جالبه که این سفر با وجود اون ظاهر ترسناک با یه شروع فوق‌العاده آسیب‌پذیر همراهه. حتی با اینکه مادرش خیلی مراقبه. آره، از مراقبت مادر گفتی، چی کار میکنه دقیقاً؟ ببین، مادر 3 ماه تمام شب و روز پای تخما میشینه. نگهبانی میده. گرما، سرما، گرسنگی همه رو تحمل میکنه. 3 ماه؟ عجب صبری. هست. یا حتی حمله شکارچی های دیگه مثل بزمجه ها. بزمجه؟ چطوری پیداشون میکنه؟ اونا با بو کشیدن میتونن خیلی دقیق جای تخما رو زیر خاک پیدا کنن. یه تهدید جدی هن. بعد اون لحظه معروف که بچه ها از تخم در میان. آره، اون واقعا دیدنیه. مادر با اون آرواره های غول پیکر و مرغبارش بچه های فسقلیش رو اونقدر آروم و با ملایمت به دهن میگیره که آدم باورش نمیشه. خیلی با احتیاط. دقیقاً. میگیرتشون و میبرتشون لب آب. انگار یه جور تاکسی زره پوش باشه براشون. ولی خب وقتی میرسن به آب تازه اول ماجراست، نه؟ خطر که تموم نشده. اصلاً تازه شروع میشه. فقط پرنده ها و ماهی های بزرگ نیستن که تهدیدن. حتی خزنده های دیگه یا تمساح‌های بزرگتر ممکنه بهشون حمله کنن. پس شانس بقا خیلی کمه لابد. راستش وحشتناک پایینه. آمار میگه از هر 100 تا بچه تمساحی که از تخم در میاد شاید فقط یکیشون به سن بلوغ برسه. فقط یکی از 100 تا؟ باور نکردنیه. همین فشار بیرحمانه انتخاب طبیعیه که باعث میشه اون یکی که زنده میمونه واقعاً یه موجود فوق‌العاده سازگار و قوی باشه. تمساح جوون داستان ما که حالا دیگه حدود 4 متر طول داره از این مرحله جون سالم به در برده. ولی خب چالش ها هنوز تموم نشده. خب حالا که بزرگتر شده چالشاش چیه؟ الان باید با نرهای بزرگتر و میدونی جا افتاده رقابت کنه. رقابت سر چی؟ فقط سر غذا؟ نه، سر همه چیز. بهترین قلمروها، بهترین جاهای شکار و خب البته سر جفت. جفتگیری چطور؟ رقابت خاصی داره؟ آره، نرهای بزرگتر یه کار جالبی میکنن. با یه لرزش‌های خاصی توی آب یه چیزی شبیه جاکوزی درست میکنن انگار. اینجوری هم حضورشون رو به ماده‌ها اعلام میکنن، هم به رقابای دیگه قدرت نمایی میکنن. یه جور زبان بدنه پیچیده است. جالبه. و خطر دیگه‌ای هم هست براش؟ یه خطر خیلی بزرگتر، هم نوخاری. یعنی نرهای بزرگتر ممکنه تمساح‌های جوانتر و کوچیکتر رو شکار کنن. پس تمساح جوون ما مجبوره یه فکری به حال خودش بکنه. یه جایی پیدا کنه که از این غول‌ها دور باشه. دقیقاً. و منابع نشون میدن که به جای اینکه مستقیم درگیر بشه، خیلی هوشمندانه عمل میکنه. اولش میره یه قسمتی از رودخونه که کمتر طرفدار داره. رقابت اونجا کمه. و اونجا چی کار میکنه؟ جالبه که یاد میگیره چطور از جریان آب استفاده کنه تا ماهی‌ها رو راحت‌تر به دام بندازه. بعدش به یه لاشه اسبابی برمیخوره. یه منبع غذایی عظیم ولی خب پوستش خیلی کلفته. آها، اینجا همون تکنیک معروفش رو به کار میبره؟ دقیقاً، همون چرخش مرگ. یعنی شکار رو با آرواروهاش محکم میگیره و بعد با یه چرخش سریع و فوق‌العاده قدرتمند توی آب تیکه تیکش میکنه. اینجوری میتونه پوست کلفت اسبابی رو پاره کنه. یه نمایش واقعاً خیره کننده از قدرته که با نوع شکارش تطبیق پیدا کرده. عجب. ولی خب یه لاشه به این بزرگی حتما توجه بقیه رو هم جلب میکنه دیگه. همینطوره. یه شیر پیر و زخمی پیداش میشه. شیر و تمساح رویارویی جالبیه. چی پیش میاد؟ یه تنش کوتاهه ولی خیلی پرمعنا. 2 سلطان، هر کدوم تو قلمرو خودشون. ولی شیره با اینکه قویه زخم داره. میدونه که اگه با تمساح درگیر بشه، حتی اگه برنده هم بشه، ممکنه زخماش بدتر بشه و این براش خیلی خطرناکه.
شاید حتی به قیمت جونش تموم بشه. پس یه جورایی حساب کتاب میکنه، ریسک نمیکنه. آره، یه جور محاسبه ریسک و پاداش تو دنیای وحشه. در نهایت چی رقب نشینی میکنه؟ خب تمساح ما با این لاشه قلمرو موقتی برای خودش دست و پا میکنه انگار. اما چالش بزرگ بعدی هم تو راهه. مهاجرت بزرگ گوزنای یالدار. آره، یه فرصت طلایی برای شکاره. کلی غذا یهو وارد رودخونه میشه. اما چی؟ اما تمساح جوون ما هنوز اونقدر قوی و جا افتاده نیست. اون بخش از پایین دست رودخونه که گله ها ازش رد میشن پر از تمساح‌های غول‌پیکر و با تجربه است. اونا بهترین کمینگاه ها رو گرفتن. یعنی جایی برای تازه وارد نیست؟ اصلاً. خیلی سریع از اونجا روونده میشه. بهش اجازه نمیدن اونجا بمونه. مجبور دوباره راه بیفته و یه جای دیگه پیدا کنه. پس این هوش و سازگاری که گفتیم فقط برای شکار کردن نیست، برای پیدا کردن جا تو جامعه تمساح‌ها هم به کار میاد؟ به نظر میرسه ترکیبی از غریزه و شاید یه جور یادگیری و انعطاف پذیری باشه. منابع بیشتر رو رفتار تمرکز دارن. غریزه بقا که خیلی قویه، ولی واکنش نشون دادن به موقعیت‌های جدید مثل همین بیرون انداخته شدن نشون میده که میتونه خودش رو تطبیق بده. خب بعد از اینکه از اونجا رندونده میشه چی کار میکنه؟ خیلی جالب عمل میکنه. میره به سمت بالادست رودخونه. یه برکه کوچیکتر پیدا میکنه که پر از جلبک و گیاهه. یه جایی نسبتاً دنج و نامتعارف. و استراتژیش اونجا چیه؟ استتار؟ دقیقاً، صبر و استتار کامل. خودشو توی گلولای کنار آب پنهان میکنه، تقریباً نامرئی میشه. اونقدر اونجا بی حرکت میمونه که حیوانایی که میان آب بخورن یا اصلاً متوجه حضورش نمیشن یا دیگه خطر رو حس نمیکنن. و بعد توی یه لحظه مناسب با یه حمله برق‌آسا، یه حمله انفجاری از آب بیرون میپره و شکارش رو میگیره. اینجا دیگه رقیب قدری نداره. انگار بالاخره پادشاهی کوچیک خودش رو پیدا کرده. واقعاً چه داستان عجیب و غریبی از بقا و سخت‌کوشی. و جالبه که فکر کنی این موجودات یعنی تمساح‌ها بازمانده‌های دوران دایناسورها هستن. آره، میلیون ها سال تقریباً بدون تغییر خاصی تونستن زنده بمونن و بر آبراها حکومت کنن. نمادهای زنده تاریخ تکاملن واقعاً. ولی خب مثل اینکه آخر منبع یه اشاره‌ای هم به یه مشکل جدید میکنه، درسته؟ بله، یه نکته تأمل برانگیزه. با اینکه اینا استادان بقا هستن، امروزه با فشارهای کاملا جدیدی روبرو شدن. فشارهایی که بیشترش از سمت ما انسانها و دنیایی که ما داریم تغییرش میدیم. خب بیایید یه جنبندی خیلی سریع بکنیم از این بررسی. دیدیم که چطور این تمساح از دل اون مراقبت شدید مادرانه و شانس بقای فوق‌العاده پایین با عبور از رقابت بیرحمانه، با پیدا کردن قلمرو و با استفاده از هوش و فرصت طلبی، چه تو شکار ماهی با جریان آب، چه تو استفاده از اون چرخش مرگ برای لاشه اسب آبی یا اون استتار هوشمندانه توی گلووالای، تونست مسیر خودش رو پیدا کنه و به یه جایگاهی برسه. یه ترکیب واقعاً شگفت‌انگیز از غریزه، انعطاف پذیری و یه جورایی سازگاری هوشمندانه. حالا سوال اینه که این سفر پرماجرای بقا و رسیدن به قدرت توی دنیای وحش چه چیزی درباره این مفاهیم یعنی بقا و قدرت به شما میگه؟ و شاید به عنوان یه فکر نهایی برای شما که این بحث رو دنبال کردید، همونطور که اشاره کردیم منابع به فشارهای جدید انسانی روی این بازمانده‌های باستانی اشاره میکنن. این واقعیت که حتی چنین شکارچیان رأس هرم غذایی، موجوداتی که میلیون‌ها سال از پس انواع چالش‌ها برآمدن، حالا دارن برای بقا توی دنیایی که ما با این سرعت تغییرش میدیم تلاش میکنن، این خودش جای سوال داره. دقیقاً. این چه چیزی درباره تأثیر عمیق و شاید ناخواسته ما بر کل اکوسیستم‌های این سیاره بهمون میگه؟ اکوسیستم‌هایی که میلیون‌ها سال به یه شکل دیگه‌ای کار می‌کردن. این شاید سوالی باشه که ارزش فکر کردن بیشتر رو داشته باشه.